تورای گلدار همیشه شیکن، اما وقتی تبدیل به بامبر میشن نتیجه میتونه فوق‌العاده سورپرایز کننده باشه. امروز یاد میگیرید چطور این مدل خاص رو بدوزید. سلام، من مرضیه هستم. به کارگاه کوچیک من خیلی خوش اومدین. برای یاد گرفتن دوخت این بامبر جذاب تا انتها همراه من باشید. برای دوخت این بامبر به 1 متر و 10 سانت پارچه گیپور یا تور احتیاج دارید. ابتدای کار میام و پارچه رو چهارلا میکنم. یک بار دولا میکنم، دوباره دولا میکنم که چهارلا بشه. فقط حواستون باشه موقعی که یک بار ابتدا دولا میکنین، موقعی که میخواین برای بار دوم دولا کنین که چهارلا بشه، این لبه دولاتون از این لبه بازتون به اندازه 2 سانتی متر فاصله داشته باشه. ببینین دولای بسته است، اینجا دولای بازه، اینجا به اندازه 2 سانتی متر این لبه با این لبه فاصله داره. این رو برای زاپاس دوخت زیپ میذاریم کنار. خب حالا سرکجی بالای پارچتون رو میگیرین، از لبه پارچتون به اندازه 2 الی 3 سانتی متر پایین میایید و یک خط صاف میکشین. این خط صاف رو میکشین برای زاپاس دوخت. از قسمتی که یک سمتش دولای بازه، یک سمتش دولای بسته است، از این خط صافی که کشیدم یک بار به اندازه 1.5 سانت پایین میرم، علامت میزنم. یک بار دیگه دوباره از این خط به اندازه 1/6 دور گردن به اضافه 1 سانت پایین میام و علامت میزنم که 1/6 دور گردن معمولا یک عددی بین 7 تا 8 میشه که من 7.5 اومدم پایین. پس از این خط صاف، از این بالایی که این خط صافی که همون ابتدای کار کشیدم به اندازه 7.5 پایین اومدم و علامت زدم. دوباره از این قسمت به اندازه 7.5 هر چقدر که پایین اومدیم همین مقدار هم روی این خط صاف میایم و هلال قسمت پشت و هلال قسمت جلو رو طراحی میکنیم. چون پارچه توره و طراحی روش یک مقدار زمان بر بود، من اول طراحی ها رو کردم که دیگه توی فیلم زمان گرفته نشه و الان فقط توضیحات رو بهتون میدم. موقعی هم که میخواین طراحی کنین، این قسمت رو اول 2 سانتی مترش رو صاف بکشید، بعد شروع کنید به هلال کردن. اینجا هم همینطور یه حدود 1 سانت 2 سانتش رو صاف بکشید و بعد شروع کنید به هلال کردن. حالا از این گوشه به اندازه میزان سرشانه به اضافه 8 تا 9 سانتی متر اضافه تر جلو میایید و روی این خط علامت میزنید. البته شما میتونید میزان افتادگی سرشانه‌تون رو بیشتر رو هم بگیرید. متر رو بذارید گوشه گردن و ببینین این بلندی آستینتون از گوشه گردن تا کجا میخواد باشه، چون این بامبر آستین افتاده داره. البته شما میتونید از آستین کیمونو یا از الگوهای آستین افتاده‌ای که قبلا آموزشش رو توی کانال براتون گذاشتم استفاده کنید، الگوها رو بکشین روی پارچه بندازین. اما خب این آموزش برای دوستانیه که طریقه کشیدن الگو رو بلد نیستن یا میخوان روش بدون الگو رو انجام بدن که تنخور خیلی خوبی هم داره. پس شما میایین از گوشه گردن اندازه میزنید، ببینید از سرشانه به پایین چقدر میخواین بلندی آستینتون باشه، یا میزان سرشانه به اضافه 8 تا 10 سانتی متر رو روی این خط بالا میایید و علامت میزنید. گفتم از 8 تا 10 سانتی متر هم بیشتر میتونه باشه، ولی خب طبیعیش اینه که خیلی آستین بامبرتون روی این قسمت دستتون نیاد، خیلی پایین نیاد، تا حدودای وسطای بازو باشه عدد خوبیه. خب پس علامت میزنیم. حالا از این قسمتی که علامت زدیم به اندازه 4 سانتی متر به عنوان شیب سرشانه پایین میایم و یک علامت دیگه میزنیم. ببینید شیب سرشانه من توی آموزش‌های قبلی هم گفتم از عدد 3 میتونه باشه تا حتی 15 و 16. اینکه بلندی آستین شما چقدر باشه میزان شیب سرشانه شما رو تعیین میکنه. اینکه اصلا شما بخواین آستینی که میدوزین آزادیش براتون اهمیت داره یا لیویرهایی که زیر دست میافته. شما هر چقدر که این شیب سرشانه رو کمتر بگیرید، خب آزادی حرکت دست بیشتر میشه، ولی به همون میزان هم یک مقدار لیویرهایی روی محل اتصال آستین و حلقه تنه باقی میمونه. خب که حالا بستگی به جنس پارچه‌تون شما باید تعیین کنید که چه میزانی برای شما اینجا مفیده، چون این پارچه گیپوری پارچه خیلی لطیفیه و اگر هم لیویر دار بشه لیویرهاش جز مدل میشن، مثلا توی چشم نمیزنن. عدد 4 برای سرشانه عدد مناسبیه. خب پس 4 سانتی متر پایین میام، اینجا علامت میزنم و این علامت رو به گوشه گردن وصل میکنم و این خط جدید اوریب میشه خط سرشانه من.
از انتهای سرشانه به اندازه 1/2 دور بازو به اضافه 5 تا 10 سانتی متر آزادی میتونید پایین بیاین. این 5 تا 10 سانتی متر آزادی دیگه بستگی به این داره که شما میخواین این بامبرتون چقدر آزاد باشه، چقدر راحت باشه، چون بامبرها معمولا لباسهای آزاد و فری سایزی هستن. یه کار دیگه هم میتونید بکنید، بیاید متر رو دور بازوتون متر رو حلقه بزنید. بگید من میخوام آزادی بامبرم، آستین بامبرم انقدر باشه. مثلا نگاه میکنم میبینم اینجا فرض کن من میخوام آزادیش انقدر باشه، 50 باشه. میخوام انقدر آزاد و گشاد باشه. این 50 رو تقسیم بر 2 میکنم، از اینجا پایین میام یا 1/2 دور بازو به اضافه 5 تا 10 سانتی متر آزادی. از اینجا علامت میزنم، پایین میام و از این علامتی که زدم یک خط صاف میکشم به پهلوهای پارچه. این علامت سرشانه رو هم به صورت صاف و مستقیم وصل میکنم به این قسمتی که خطی که الان کشیدم. حالا روی این خط که دیگه خط کف حلقه است به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 3 تا 5 سانتی متر آزادی میام و علامت میزنم. چرا دور باسن؟ چون بامبر ما یک بامبر یک تیکه است، یک بامبر آزادیه. قرار نیست اینجا دور سینه باشه، اینجا دور باسن باشه، خطش به صورت خط کج باشه و حالت فوم پیدا بکنه. پس به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 3 تا 5 سانتی متر آزادی بیاین علامت بزنین. من 4 سانتی متر آزادی دادم چون میخوام یک بامبر فری سایزی باشه که 2 سایز رو کاور کنه. روی این خط به اندازه 5 تا 6 سانتی متر از اینجا بالا میرم، علامت میزنم و این 2 تا علامت رو به صورت یک هلال نرم به همدیگه وصل میکنم. این هلالی که میکشین ابتداش 1-2 سانتی متر صاف روی خط باشه، همون ابتدا اینجوری از اینجا تیزش نکنید. حالا از گوشه گردن به اندازه قد بامبرتون پایین میایین که معمولا این بامبرها تا روی خط باسن هستن. من از گوشه گردن متر رو گذاشتم و به اندازه 60 سانت پایین اومدم و یک خط صاف کشیدم از اون علامت به پهلوهای پارچه و بعد انتهای این علامت رو صاف و مستقیم وصل کردم به اینجا. یعنی الان این فاصله و این فاصله با هم دیگه یکی هستن به اندازه همون 1/4 دور باسن به اضافه 3 تا 5 سانتی متر آزادی. خب دور تا دورش رو باید برش بزنیم. اول قسمت پشت رو برش میزنیم، بعد میایم برای برش قسمت جلو. مثل همیشه که گفتم برای اینکه لباس ما سرشانه هاش به سمت عقب کشیده نشه، من برای سرشانه پشت 2 سانتی متر زاپاس دوخ میذارم برای آستین و برای پهلوها و برای پایینش هم 1 سانت زاپاس دوخ میذارم و بعد برای قسمت جلو دیگه زاپاس برای قسمت سرشانه نمیذارم. پس من اینجا 2 سانت زاپاس دوخ برای این قسمت میذارم. قسمت حلقه گردن پشت رو آرایش میکنم، میارمش تا بالا، 1 سانت زاپاس دوخ بهش میدم و حالا دور تا دور الگو رو قیچی میکنم. حالا میخوام قسمت جلو رو برش بزنم. این علامت جلوی یقه رو، هلال یقه رو به این زیری منتقل میکنم. چون پارچه توره این قسمت گوشه رو هم منتقل میکنم. چون پارچه توره یک مقداری ردش اینجا افتاده رو قسمت زیری. سرشانه اولیه رو هم جاشو مشخص میکنم. اول این سرشانه اولیه که 2 سانت اومدیم بالا براش زاپاس گذاشتیم. خب قبل از اینکه بخوام برش بزنم و این رو جدا کنم یادآوری کنم که به این اندازه ما احتیاج داریم. با متر این فاصله تا این فاصله رو اندازه میزنیم، هر چقدر که به عنوان بلندی حلقه آستینمون پایین اومدیم. این قسمت اگر هلالتون یک هلال خیلی ملایم و کوچیکی مثل هلال من باشه، شما این فاصله خط صاف با این فاصله هلال یکیه. اما اگر خیلی هلالتون رو قوس‌دار کردین، حتما باید از اینجا تا انتهای حلقتون رو بدون در نظر گرفتن زاپاس‌های دوخ، ببینید روی خط اصلی قرمز رنگ رو دارم میگم، روی این خط رو با متر ایستاده به این صورت اندازه بزنید. متر ایستاده رو بذارید انتهای سرشانه و این حلقه رو اندازه بزنید. الان این حلقه برای من اینجا 26. خب من هم به اندازه 26 سانتی متر پایین اومده بودم. خط صاف من 26. اگر که
خط این هلالتون هلال ملایمی باشه، 2 تا خط اندازهشون یکه، به این اندازه احتیاج داریم. پس 26 رو فعلا داریم این اندازه رو. حالا دیگه تکه رویی رو برمیداریم. برای قسمت حلقه گردن 1 سانت زاپاس دوخت میذارم. یه نکته رو بهتون بگم، موقعی که ابتدای کار میخواین پارچتون رو 4 لا بکنید، ترکی پارچتون رو اگر دارین از پارچه های تور یا گیپور استفاده میکنید، ترکی پارچتون رو برش بزنید، چون توی پارچه های گیپور و تور ترکی ها حالت کشتانی دارن، گوشه های پارچه رو جمع میکنن، پس حتما اول ترکی رو برش بزنید. ببینید این زاپاس دوخت 1 سانت قسمت حلقه گردن جلوه. حالا میخوام برش بزنم. این خط سرشانه اولیه‌ای بود که موقع رسم الگو کشیده بودیم، همین رو برش میزنم، دیگه برای زاپاس دوخت نمیذارم. اینجوری اختلاف سرشانه جلو و پشت 2 سانتی متر میشه و باعث میشه که سرشانه به سمت پشت کشیده نشه. بعد موقع دوختن با 1 سانت زاپاس دوخت میدوزیم. برای آستین هم دوباره میایم پارچه رو 4 لا میکنیم، ولی نیازی نیست همه پارچه رو 4 لا کنیم. همون مقداری که اندازه پهنای آستینمونه، گفتم این اندازه رو حساب کنید از بالا تا پایین چقدر اومدیم، اون میشه بلندی آستینمون. ببینید این قسمت رو میگم، این قسمت میشه بلندی آستینمون و در واقع پهنای عرض کادرمون 2 برابرش. شما به همون میزان اضافه چند سانت بیشتر برای زاپاس دوخت پارچتون رو 4 لا کنید. ببینید الان اینجا 4 لا نیست، ولی اینجا 4 لاه که حالا دوریز پارچتون کمتر بشه. از قسمت بالا اگر که احتیاج داره سرکجیش رو میگیرم، 2 سانتی متر پایین میام که بتونم این قسمت رو بذارم برای فضای دوختم. از اینجا پس 2 سانتی متر پایین اومدم یک خط صاف کشیدم. روی این خط صاف از قسمت 4 لای بسته، اینجا 4 لای بسته است، به اندازه همون میزانی که بهتون گفتم اندازه بزنید که بلندی حلقه آستینتون بود، دقیقاً به همون میزان میایید و علامت میزنید. بلندی آستینتون رو باید در نظر بگیرید. خب برای بلندی آستین شما یک مقداری از آستینتون رو دادین روی سرشانه، چون آستینتون آستین افتاده است. به فرض مثال شما بلندی کل آستینتون همیشه 58، 10 سانت هم سرشانه است، پس این میشه بلندی آستین بلندتون که همیشه آستیناتون رو میدوزین. این هم میشه اندازه سرشانه. بلندی آستین رو چجوری اندازه میگیریم؟ سر متر رو میذاریم انتهای سرشانه تا قسمت مچ دست رو اندازه میزنیم، میشه بلندی آستین. این میشه چقدر؟ این میشه 68. حالا میایید این میزان رو اندازه میزنید. این خط اوریب رو که میزان سرشانه به اضافه آستینتون بود رو اندازه میزنید. مثلا الان برای من 18 سانته، این 68 و منهای 18 میکنم، عددی که میمونه 50. من باید طول بلندی قد آستینم رو 50 در نظر بگیرم. خب ببینید ما قراره به پایین مچ این بامبرمون یک کشباف 5 سانتی بدوزیم. نمیخوایم اینجا اون پهنای کشباف رو از این بلندی آستین کم بکنیم، چون میخوایم که یه حالت افتاده و ریزشی و چینداری روی دستمون بیفته. حالا اگر که مثلا 2 سانت کم کردین اشکال نداره، این بلندی رو پهنای کشبافتون 3 سانت 2 سانت از این کم بکنید، این اشکال نداره. ولی باز من خودم این کارو نمی‌کنم، چون دوست دارم یک آستین خیلی افتاده رو مچ دستم داشته باشم. حالا زمانی که دوختم متوجه منظورم بهتر میشین. خب پس به اندازه همین عددی که اینجا به دست آوردین پایین میاین علامت میزنین، یه خط صاف میکشید به سمت مقابلش. روی این خط صاف باید گشادی دور مچ آستین رو در نظر علامت بزنیم. بین 15 تا 17 سانتی متر عدد خوبیه، میتونید بیشتر هم در نظر بگیریم، ولی خب 15 تا 17 چین خوبی بهتون میده. خب از قسمتی که دولای بسته است از اینجا من به اندازه 16 سانتی متر حدوداً اومدم و علامت زدم روی این خط صاف و این علامت رو وصل کردم به این قسمت بالا، به صورت یک خط صاف وصل کردم. حالا از این گوشه به اندازه 1.5 سانت پایین میام، اینجا علامت میزنم، وسط این خط بالایی رو هم پیدا میکنم، علامت میزنم، با یه هلال ملایم وصلش میکنم. این علامت 1.5 که پایین اومدم رو وصلش میکنم با اون قسمت وسط. میخوام هم فرم آستین رو بدم به این تکه آستینم، همین که از افت و ریزش زیر دست آستینم جلوگیری کنم. پارچه توره
و ریزش خیلی زیادی داره. زاپاس 1 سانتی میذارم و برشش میزنم. توی این مرحله من میخوام پوشش دهی پارچم رو بیشتر بکنم که بتونم ازش استفاده کنم. این مرحله کاملا سلیقه‌ایه و بستگی به نوع پارچه شما داره. ببینیم پارچه من خیلی پارچه بازیه، گیپورم گیپور طرح بازی، بیشتر شبیه توره. ببینید خیلی دید داره و من قطعا نمیتونم از این لباس استفاده کنم. میگم کاملا سلیقه‌ایه. شما ممکنه دوست داشته باشین این سبک لباسو، یا اصلا گیپورتون خیلی گلهای شلوغی داشته باشه. گیپورهایی که گلهاشون شلوغه، گیپورهایی که رنگشون تیره است، انقدر بدن نمایی ندارن. میام از یک پارچه دیگه به عنوان پوشش دهی استفاده کنم. ببینید نمیخوام آسترش کنم، فقط میخوام یک مقدار دیدش رو کمتر بکنم. میتونم از یک تور دیگه برای این کار استفاده بکنم. این تور رو بذارم. حالا بیشتر تو پارچه های تیره تور خیلی بهتر جواب میده و پارچه هایی که کار شده است. ببینید باز یک مقدار پوشش دهیش کمتر شد. میتونید 2 لایه تور استفاده کنید. تور رو به صورت 2 لایه زیر کار بذاریم. ببینید باز پوشش دهیش کمتر بشه. حالا برای این تور هم باز باید چند تا نکته رو رعایت بکنیم که حالا در ادامه نکات رو بهتون میگم. من برای پوشش دهی از یک توری استفاده کردم که شبیه تورهای لباس نیست. معمولا شبیه تورهای پرده‌ای، شبیه ارگانزاست. یک ارگانزای خیلی لطیف، ارگانزای خشکی نیست. حالا شما اگر میخواین از تور استفاده کنین، این تورها مثل تور فرانسه یا تور دوورکش، اینا یا از یک طرف کش میان یا از هر دو سمت کش میان. ببینید اگر از یک سمت کش اومد، اگر خواستید یک لایه زیرساز کنید، یک لایه بذارید زیر تورتون، خب از راستا برش میزنید. این تورتون رو مثل الگوی تنتون برش میزنید. اما اگر تورتون، به این نکته خیلی توجه کنید، اما اگر تورتون دوورکش بود، یعنی از الان این از یک سمت کش میاد، دوورکش ها از دو سمت، یعنی هم از طول کش میان هم از عرض کش میان. اگر تورتون دوورکش بود، شما اگر خواستین دوبلش کنین زیرسازتون رو، 2 بار تور بزنید زیر تور اصلیتون، باید 1 بار تور رو از این توری رو که برای زیرساز میخواید استفاده کنید، 1 بار از راه برش بزنید، 1 بار از بیراه برش بزنید. چون اگر هر دو تاشون رو از روی راه برش بزنید، وقتی دوختید تورتون این شکلی موجدار میشه. الان اینجا مشخص نیست، ببینید تورتون یک موجای این شکلی توی کار پیدا میکنه، یک موجدار میشه. هر کاری کنین موجدار میشه. پس باید اگر تورتون دوورکش بود و خواستین 2 بار تور بذارید زیر گیپورتون و زیرساز کنید، 1 بار از راه تور زیرسازتون رو برش بزنید، 1 بار از بیراه برش بزنید. خب اینم نکته خیلی مهمی بود که باید رعایت بکنید. حالا چطور برش بزنم این زیرسازو؟ یا اینکه اول شما گیپور اصلیتون رو، پارچه اصلیتون رو برش میزنید، بعد میذارید روی پارچه زیرسازتون رو برش میزنید، یا همون ابتدای کار هم گیپور اصلیتون رو 4 لا میکنید، هم این پارچه تور زیرسازتون رو 4 لا میکنید، روی همدیگه میذارید، همه رو با همدیگه برش میزنید که اینم خب خیلی راحت تره. حالا باید این تور و این پارچه اصلی و این زیرسازش رو به همدیگه فیکس کنم. میگم من نمیخوام آستر کشی کنم، من فقط میخوام یک پوشش دهی به این تورم بدم که من فقط پوشش دهی رو به قسمت بالاتنه دادم، از قسمت آستین به بعد دیگه پوشش دهی ندادم. شما میتونید برای قسمت آستین به پایین هم باز این کار رو انجام بدید. اینجا اینا دیگه کاملا سلیقه‌ایه. خب میایین چه کار میکنین؟ تورتون و پارچتون رو به همدیگه کوک میزنید یا با سوزن فیکسش میکنید. پارچه زیرساز رو پهن کردم، پارچه اصلی رو روش گذاشتم و حالا میتونید با نخ و سوزن کوک بگیرید این دوتا رو. اما کوک گرفتن بستگی داره به جنس پارچه اصلی شما. پارچه اصلی شماست که نوع رفتار شما باهاش رو مشخص میکنه. الان این پارچه اصلی من خیلی پارچه ظریفیه. من اگر کوک بزنم بعد کوک ها رو بگیرم بکشم، ممکنه به بافت پارچه‌ام آسیب بزنه. اومدم با سوزن اینجوری فیکسش کردم. خواستین کوک بگیرین که دیگه خیلی کارتون راحت تر باشه موقع دوخت، میگم اگر پارچه‌تون این قابلیت رو داشت، کوک های خیلی مثلا یک کوک از اینجا تا اینجا درشت بزنین، کوک های درشت بزنین که این دوتا به هم دیگه فیکس بشه. در نهایت وقتی لباس دوخته شد این کوک ها رو باز میکنین دیگه، فقط کوک ها رو تو محل های دوخت نزنید. خب من اومدم سوزن زدم برای هم تکه جلو و هم تکه پشت، این کارو انجام میدم و دیگه الان این تکه ها آماده است که بره برای دوخت زیپ.
قبل از اینکه دوخت رو شروع کنیم یک سری کارها باید روی پارچمون انجام بدیم. اول اینکه در تکه جلو خط مرکز وسط رو به کمک کوک مشخص کنیم در هر دو طرف. زیپمون رو از زیپ کاپشنی باید استفاده کنیم. حتما قبلش یه بار اتو بزنیم این قسمت‌های زاپاس زیپ رو. ولی توجه کنید که اگر دندونه‌های زیپتون دندونه پلاستیکیه، حرارت اتو به این دندونه‌ها برخورد نکنه که این دندونه‌ها رو خراب میکنه. حالا ببینین زیپ رو، پهنای زیپ رو ببینین. این زیپ من یک پهنای حدوداً 1 سانتی داره. خود زیپ پهناش نیم سانته. بعد ما که دقیقاً از بیخ این زیپ نمیدوزیم که، چون اگر از بیخ زیپ بدوزیم خب باعث میشه که پارچه گیر کنه توی زیپ. یه ردی اینجا داره، ببینید از اینجاها باید دوخته بشه. از این رده تا این رده رو اندازه میزنم، حدوداً 1 سانته. خب شما اگر که بخواین که این زیپ رو همینجور روی یقه بدوزین، جلوی یقتون به اندازه یک فضای 75 تا 1 سانتی لقی پیدا میکنه. پس چه کار میکنم؟ ببینید اینجا خط مرکز جلوه، به اندازه نیم سانت از خط مرکز جلو میرم داخل داخل لباسم. ببینید به سمت داخل رفتم، سر تا سر یک خط صاف میکشم. این خط دوم رو ببینید که من کشیدم. ببینید این خط دوم رو که به اندازه نیم سانت از این خطی که با کوک مشخص کردم داخل رفتم و علامت زدم. این دیگه میشه خطی که من باید زیپو اینجا بذارم و بدوزم. تکه بعدی هم همین کار میکنم. ببینید توی این تکه هم همینطور. اینجا کوک گرفتم، خط مرکز وسط رو نیم سانت اومدم داخل، یه خط دیگه کشیدم. این کار رو انجام بدیم. ببینید الان لباس ما لباس آزادیه. شما وقتی همچین زیپی رو میخواین به جلوی لباستون بدوزین، به اندازه این 1 سانت به جلوی لباستون آزادی میده. خب این لباس آزادیه، اشکالی نداره آزادی، ولی خب لقی میده توی یقتون رو به اندازه 1 سانت، به اندازه 75 تا 1 سانت لق میکنه. خب حالا اگر براتون این لقی اهمیت نداره، دیگه روی همین خط اولیتون دوخت بزنید. کار بعدی که باید بکنم اینه که ببینید من از قسمت پایین، من وقتی میخوام زیپم رو بدوزم از قسمت پایین میدوزم میرم به سمت بالا. 1 سانت زاپاس دوخت پایین داشتم، این 1 سانت رو علامت میزنم، زیپ رو میذارم اینجا. زیپ چجوری باید دوخته بشه؟ ببینید زیپ به این صورت دوخته میشه، به این صورت قرار میگیره. خب این زیپی که اینجا قرار بگیره مشخص میکنم که این قسمت برای این قسمته، چون این دوتا زیپ از هم دیگه، این دو تیکه زیپ از هم جدا میشن. یه علامت اینجا میزنم، یه علامت اینجا میزنم، تماما با خودکار حرارتی که مطمئن باشم ردش نمیمونه بعد از اتو کردن. پس میدونم این تیکه برای این تیکه است. خب حالا زیپ رو من باید یک مقدار ببرم پایین تر، از این پایین شروع نکنم دوختن. چرا؟ چون قراره یک کشباف به پهنای حداقل 5 سانتی متر پایین این لباس دوخته بشه و زیپ باید از ابتدای لباس دوخته بشه، یعنی کشباف رو هم درگیر بکنه. شما ممکنه که بگید خب اول کشباف رو بزنیم بعد زیپ رو بدوزیم. نه، اول ما زیپ رو میدوزیم که مطمئن بشیم کارمون تمیز در میاد، تا زمانی که کار سبکه بعد کشباف رو میدوزیم. پس من از این پایین به اندازه پهنای کشبافم میام پایین از روی زیپ. من میخوام یک کشباف 5 سانتی پایین این بامبرم داشته باشم. از این پایین میام و از این لبه زیپم 5 سانتی متر علامت میزنم. پس میدونم که باید وقتی میخوام دوخت بزنم این علامت رو بذارم روی محلی که باید دوخته بشه. زیپ رو باز میکنم، این علامت رو اینجا از این پایینم 1 سانت زاپاس دوخت داشتیم، این علامت رو میذارم اینجا روی 1 سانت زاپاس دوخت. البته خب اینجا که قرار نمیگیره، ولی حالا نمایشی دارم بهتون میگم که کجا دوخته میشه. دوختش به شکل دیگه ایه. این باید اینجا قرار بگیره و از اینجا به بالا دوخته بشه. همش هم نمیدوزیم، از این پایین شروع نمیکنیم به دوختن، 1-2 سانت از بالاتر شروع میکنیم به دوختن که موقعی که خواستیم کشباف رو وصل بکنیم جا داشته باشه این زیپ رو بدیم بالا و کشباف رو به این پایین بدوزیم. پس این از این نکته. نکته دیگه این که خب این زیپ بلنده، این زیپ حدوداً فکر میکنم 65 باشه و انقدر بلندتره. ببینید انقدر بیشتره. من باید اضافات زیپ رو قیچی کنم وقتی که دوختم رو انجام دادم. پس باید یک چفت و بستی اینجا داشته باشم که اگر من اضافات زیپ رو قیچی کردم، وقتی زیپ رو بستم زیپ در نیاد بیرون، سر زیپ هم در نیاد بیرون. شما میتونید 2 تا کار انجام بدین.
یکی اینکه خیلی ساده و مبتدی زیپتون رو بذارید، بدوزید، به این قسمت که رسیدین اضافات زیپ رو قیچی کنید، با نخ و سوزن یه چند تا بست اینجا بزنید بین این دنده ها که دیگه نذاره زیپتون وقتی اومد بالا سرزیپتون کنده بشه. یا میتونید خیلی حرفه‌ای و تمیز کارتون رو انجام بدین. بیاین و 2 تا بندینک از پارچه گیپورتون یا پارچه تورتون آماده کنین. بندینک درست کردن هم خیلی راحته، پهناش زیاد مهم نیست. الان این پهنای حدوداً 1.5 سانته. برای بندینک درست کردن میاین از پارچه‌تون یه نوار مستطیل شکل آماده میکنین. به پهنای چقدر؟ به پهنای 6 سانت، 5 سانت، حالا این زیاد اهمیتی نداره، به پهنای 5 سانت، 6 سانت اینو میذارید اینجا، دو سرشو. یه دوختین لبه رو میرید. وقتی که دوختین اضافات دوخت رو سبک میکنین. حالا دیگه بستگی به خودتون داره که میخواین باریکی یا پهنیه بندینکتون چه حد باشه. یه نوار 5 سانتی که داشته باشین به اندازه 1 سانت هم که دوخت کنین یه بندینک خوبی بهتون میده. اضافات دوختش رو سبک میکنین، به رو میکنین، اتو میزنین و بندینک دارین. این 2 تا بندینک رو من میخوام این بالا بدوزم. اولین بندینک رو ببینین، اولین که میام از قسمت بالا، من اینجا زاپاس دوخت داشتم، جاشو مشخص میکنم. خب حالا این بندینک رو میارید و به این صورت میذارید اینجا. این بلنده بندینکتون 8 تا 10 سانتی متر باشه، خوبه. زیادم هست بعد اضافاتش قیچی میشه. میذارید کجا؟ میذارید قشنگ سر این علامت 1 سانتی. پس بالای بالا نمیذاریمش کنار یقه، میذاریمش روی همین علامت 1 سانتی که پایین اومدم، زاپاس دوختی که پایین اومدم. این رو اینجا از روی این قسمت یه دوخت میزنم. از اینجا یه دوخت میزنم، فقط میخوام فیکسش بکنم، کاری فعلا باهاش ندارم. ببینید به این صورت دوخته شد. حالا زیپو مشخص کرده بودم، علامت زده بودم برای این سمت. این زیپی که اینجا علامت زده بودم باید دوخته بشه. زیپ باید چجوری دوخته بشه؟ گفتیم این خط جدیده، خط مرکز ما میشه دیگه، این خطی که علامت زده بودم. این باید به این صورت اینجا قرار بگیره و دوخته بشه. پس من چه کار میکنم؟ ببینید الان اینجا این روی لباسه، اینم روی زیپه که موتورش داره حرکت میکنه. زیپ رو برمیگردونم به پشت. این علامتی رو که اینجا زده بودم به پشتم منتقل میکنم یا چرت میزنم. این علامت رو میذارم رو علامت 1 سانتم و حالا باید از کناره های زیپ حدوداً 2 میل فاصله بگیرم و بیام بدوزم. یه خود زیپ این علامتش کنارش مشخصه، یه 2 میل رفته رنگش تغییر کرده. این برای من میتونه خط راهنما باشه. با این حال باز من اومدم و با خودکار حرارتی پررنگش کردم که شما بهتر متوجه بشین. این خط باید دقیقاً قرار بگیره کنار این خط داخلی. چون پارچه من پارچه گیپوره و پارچه های گیپور 90%شون حالت کشسانی دارن، بهتره من زمانی که میخوام بدوزم زیپ به زیر باشه، قسمت پارچه برو باشه. پس این رو من جوری فیکس میکنم و میدوزم که این قسمت به سمت خودم باشه موقع دوخت. خب حالا این زیپ باید بره این زیر جوری که زاپاس دوخت زیپ به سمت لبه مرکز جلو باشه، به این سمت باشه، یعنی دندونه های زیپ به سمت داخل لباس باشن به این صورت. و حالا این علامت 5 سانت رو میذارم روی این علامت، یعنی دقیقاً این علامت باید روی این علامت باشه. گفتیم 5 سانت اول رو نمیدوزیم از زیپ. کنترل میکنم این علامت اینجا باشه. شاید با خودتون بگین که من دارم دوختش رو سخت میکنم، من دارم دوختش رو حرفه‌ای میکنم. میتونم راحت بهتون بگم زیپ رو بزنین این لبه بدوزین تا انتها، ولی خب خروجی کار قطعاً اینی که در ادامه خواهید دید نمیشه. حالا سرزیپ رو بدید پایین که تو دستتون نباشه یا بدید سمت بالا، فرقی نمیکنه. این خط رو فیکس بکنید روی این خط. به این صورت تا بالا
به این صورت زیپتون رو فیکس کنید. در طرف مقابل هم به همین ترتیب. خب ببینید کامل فیکسش کردم. از قسمت رو ببینید، از قسمت رو این بندینکه از زیر زیپ رد میشه و به سمت تنه قرار داره. خب حواستون باشه که موقعی که فیکس کردین این زیپتون موجدار نباشه، نکشینش موقع فیکس کردن. حالا میرید پای چرخ، در حالتی که این سمت به روی خودتون هست یه دوخت میرید، خیلی ساده و معمولی اینجوری یه دوخت میدید، یا از پای تک شاخ مخصوص زیپ دوزی استفاده میکنید، یا اگر که پایه های تک شاخ ندارید هم دیگه خب از همون پایه های معمولی استفاده کنید، این مسیر رو یه دوخت بزنید. اما اگه دارین از پایه های تک شاخ استفاده میکنید پایتون رو خیلی به زیپ نچسبونین که دقیقاً جفت زیپتون باشه. اون وقت اینجوری وقتی خواستین زیپ رو باز و بسته کنین پارچه لای دندونه های زیپتون گیر میکنه. یک کوچولو به اندازه 1-2 میل فاصله داشته باشه. یعنی اگر بتونین پایه زیپتون رو نزدیک این خط کوکتون بذارید خیلی خوب میشه. در هر دو سمت زیپو دوختم. ببینین از قسمت پایین به اندازه 7-8 سانتی متر باز گذاشتم و ندوختم. از قسمت رو و از قسمت زیر اصلا نباید زیپ شما حالت لیویر یا چین و چروک داشته باشه. ببینید وقتی برمیگرده به این صورت نباید هیچ چین و چروکی داشته باشه. یه اتو هم میتونیم روش بزنیم تو این مرحله. فقط حواستون باشه پارچه شما پارچه توره یا پارچه دانتل، اتوکاریش خیلی حساسه. درجه بخار اتوتون باید کم باشه و سعی کنید هم یه پارچه متقال سفید روی پارچتون بندازید که پارچتون بر اثر حرارت اتو خراب نشه. خب حالا اون یکی قسمت رو میارم، چکش میکنم، سرزیپا رو به هم دیگه بس میکنم، به این صورت زیپ رو میبندم، کنترل نهایی رو انجام میدم که از قسمت یقه از قسمت بالا این دوتا روبروی هم باشن، از قسمت پایین علامت هایی که زدم دقیقا روبروی هم دیگه باشن و اتو میزنم. حالا میخوام تمیز دوزی قسمت بالا رو انجام بدم، این قسمتی که قرار چیده بشه و دیگه زیپ تا اینجا بیشتر بالا نیاد. زیپ رو به سمت پایین میدم. الان زیپ به سمت پایینه. ببینید زیپ به حالت معمولی روی لباس خوابیده، دندونه های زیپ به سمت تن است. این بندینک رو میارم به این صورت صاف برش میگردونم، اینجا رو یه سوزن میزنم، میبرم زیر چرخ و اینجوری یه دوخ میزنم که وقتی که کار برمیگرده بالای زیپ شما، سرزیپ شما به این شکل تمیز سوزیش انجام میشه. ببینید به این صورت میشه. اون سمت هم همینطور تمیز دوزی این بندینک رو انجام میدم، یه اتو روش میزنم و میریم برای قسمت بعدی. خب ببینید بندینک رو که میدوزید، این بندینک فقط باید به زاپاس دوخت و به سجاف زیپتون وصل باشه، به تنه اصلیتون نباید دوخته بشه. ببینید وقتی میدوزین این تنه اصلی درگیر نیست که وقتی برگرده از قسمت دوختی ما نبینیم. خب مرحله بعدی دوخت اینه که من بیام تکلیف این زاپاس های دوخت رو مشخص بکنم. اضافات بندینک رو دیگه الان میتونید قیچی بکنید، اضافات زیپ رو هم به همین ترتیب. یا شما اهمیتی نداره براتون که از پشت کار وقتی که زیپ رو برمیگردونین این قسمت زیپتون مشخص باشه، یا اینکه دوست دارین اینو تمیز دوزی کنید. کاری که میکنیم اینه که ببینید من اگر که 2 لایه دارین، من میام این لایه زیری رو برش میزنم، کمش میکنم، اون لایه رو که برای زیر ساز گذاشته بودم الان دیگه اضافاتش رو قیچی میکنم. شما یا زیرساز دارین یا ندارین، اگر دارین که زیرش رو سبک میکنین، ندارین هم که به همین صورته. حالا این اضافه‌ای که از قسمت تورم دارم، گفتم 2 سانتی متر از جلو فاصله میدین، این رو برمیگردونم میارم اینجا یه دوخت میزنم، 2 تا میزنم، اگر که اضافه به اندازه‌ای باشه این رو به این صورت ها میزنم، یه دوخت اینجا میزنم که وقتی این برمیگرده از پشت کار ببینید من یه همچین ظرافتی رو داشته باشم. این مرحله یک مرحله دل بخواهیه، میتونید هم انجامش ندید. حالا باید بیام و یقه رو آماده کنم. برای آماده کردن یقه اول باید سرشانه ها رو به هم دیگه بدوزم، سرشانه قسمت جلو و سرشانه قسمت پشت رو به هم میدوزم، تمیز دوزیش رو انجام میدم. برای پارچه های گیپور ما معمولا سردوز نمیزنیم چون پارچه های گیپور ریش نمیشن، ولی اگر شما دوست داشتین میتونین سردوز بزنین و بیاین برای آماده کردن یقه.
خب سرشانه ها رو دوختم. نکته که موقع دوخت سرشانه ها باید بهش توجه کنین که من دیدم توی کامنت ها پرسیده میشه، ما برای قسمت سرشانه جلو زاپاس دوختی نذاشتیم و برای قسمت پشت 2 سانت زاپاس دوخت گذاشتیم. وقتی که شما سرشانه ها رو روی همدیگه میذارین با زاپاس 1 سانت دوخت میکنید. سرشانه جلو زاپاس دوخت نداره، 1 سانت از خود سرشانه گرفته میشه. همین کار باعث میشه که از کشش سرشانه به سمت پشت جلوگیری بشه. خب حالا میام سرشانه پشت و جلو رو روی همدیگه میذارم، فیکسش میکنم، زاپاس دوخت دور یقه رو مشخص میکنم. با متر ایستاده متر رو میذارم روی زاپاس دوخت دور یقه که به فاصله 1 سانتی متر از یقه است و با متر ایستاده دور تا دور یقه رو اندازه میزنم. چرا زاپاس دوخت رو مشخص کردم؟ چون بهتون گفتم اگر متر رو بذاریم لبه یقه، اینجا اندازش کوچیک‌تره. الان دور تا دور یقه از روی زاپاس دوخت برای من 21، ولی دور تا دور یقه 17، 4 سانت اختلاف داره و این باعث میشه که کشباف شما و یقه شما درست در نیاد. پس دور تا دور یقه رو از روی زاپاس دوختش اندازه میزنم. قسمت مرکز وسط پشت یقه رو همین الان یه چرت میزنم و مشخص میکنم اینجا رو. حالا این اندازه‌ای که به دست آوردم رو باید از کشباف برش بزنم. از کشباف نرم و لطیف استفاده کنید. این کشباف ها به صورت متری توی خرازی ها و توی پارچه فروشی ها به فروش میرسه. خب ببینید از قسمتی که کشسانی داره، معمولا یک سر کشباف ها حالا یا 2 سرشون بسته است، دلای بسته است. اگرم نبود خودتون روی دلای بسته بذارید. پس کشباف رو روی دلای بسته میذاریم. از دلای بسته به اندازه دور تا دور یقه قسمت پشت و جلو منهای 8 سانتی متر میایم و علامت میزنیم. پهنای کشبافمون هم 8 سانتی متره. پس اینجا شد دور تا دور یقه، 1/2 یقه، چون این مقداری که ما اندازه گرفتیم 1/2 یقه است. 1/2 یقه منهای 8 سانتی متر به پهنای 8 سانتی متر. اینجا هم که دلایه بسته است. این رو برش میزنم. حدوداً 1 سانتی از اینجا برای زاپاس دوختش من اینجا فاصله گذاشتم. یه نکته رو بهتون بگم در رابطه با کشبافا. کشسانی کشبافا با همدیگه متفاوته. ببینید الان این کشباف کشسانی نسبتا خوبی داری. بعضی از کشبافا از این کمترن، بعضیا کشسانیشون خیلی بیشتر از اینه. شما این مقدار دوره گردن به اضافه 8 منهای 8 رو برای کشبافایی که کشسانی معمولی دارن استفاده کنید. اگر کشبافیه که خیلی خشکه و خیلی کشسانیش کمه، منهای 8 نکنید، منهای مثلا 5 بکنید. یا اگر یک کشبافی داره که دارین که خیلی کشسانی زیادی داره، اون 1/2 دوره گردن رو منهای 10 هم حتی میتونید بکنید. خب این کشباف رو آماده کردم. از قسمت وسط تا میکنم و یا اتو میزنم. کشباف رو اتو زدم. حالا از این قسمتی که دلای بسته هست، از این گوشه به اندازه 1 سانتی متر، به اندازه زاپاس دوخت دور یقه پشت و جلو 1 سانتی متر بالا میرم، یه علامت میزنم. این فاصله که باقی مونده رو اندازه میزنم، همون مقدار رو هم روی قسمتی که دلای بازه علامت میزنم. این 2 تا علامت رو به صورت حالت هلال به همدیگه وصل میکنم. یه هلال خیلی توپر نباشه. اینجا برای گوشه یقه است. این دیگه طراحیش به خودتون بستگی داره که این هلال رو مثلا اگر دوست داشتین یک مقدار توپرتر، ولی یک هلال ملایم اگر داشته باشین یقه شما زیباتر میشه. حالا این 2 تا لبه رو میذارید روی همدیگه و این قسمت رو قیچی میکنید. خیلی 2 تا گوشه شبیه همدیگه در بیاد. پس 1 سانتی متر بالاتر از دلای بسته باید طراحیمون رو انجام بدیم. خب حالا قسمت بالای زیپ رو نگاه بکنین. بالاتر از این بندینک یه چند تا دندونه قرار داشته که حالا من اینا رو کشیدم به کمک انبردست یا سیمچین. این دندونه ها رو بکشین که قسمت بالا زمانی که میخوایم دوخت کنیم، اینجا 1 سانت داریم، 1 سانت برای زاپاس دوخته. این دندونه ها نمیذارن که شما دوختتون رو درست انجام بدین. قسمت مرکز این کشباف رو پیدا میکنم. حالا از این سمتی که دلای بازه میذارم روی وسط قسمت پشت. الان این حلقه گردن پشت وسطش رو علامت زدم. از سمت رو وسط این علامت رو، وسط این کشباف رو میذارم روی وسط قسمت پشت. حالا این گوشه رو که ما 1 سانت اومده بودیم اینجا علامت زده بودیم، این 1 سانت رو میذارم روی این 1 سانتی که زاپاس دوخت داره. اما از کجا؟ روی زاپاس دوخت زیپ. ببینید میذارم روی زاپاس دوخت زیپ. قشنگ مماسه با لبه زاپاس دوخت زیپ میکنم. خب حالا برمیگردونم.
این لبه هلال رو با لبه یقم فیکس میکنم. این رو میکشم کشباف رو و فیکسش میکنم به این سمت. از این سمت هم همینطور. از این سمت هم اول از سمت رو این 1 سانتی که اینجا داشتم رو میذارم لبه زاپاسم. زیپ به این حالت قرار داره. زاپاس زیپ میذارم اینجا، لب به لب زاپاس زیپ. حالا برمیگردونم این لبه رو فیکس میکنم به لبه گردن تنه. خب حالا اینجا رو میکشم و فیکسش میکنم. خب به این صورت دور تا دور کشباف به دور تا دور یقه فیکس شد. میبرم زیر چرخ میذارم و این رو یه دوخت میزنم. دوختش خیلی ساده است، اصلا نکته خاصی نداره. زمانی که میخواین دوخت بزنین از این لبه به اندازه زاپاس دوختی که دارین دوخت میزنین. ببینید به این صورت یه دوخت ساده زدم روی کشباف. حالا این لبه کشباف رو به این صورت باید برگردونید. این اضافات زیپ رو میتونید قیچی بکنید از قسمت بالا. حالا این قسمت رو ببینید با دستتون برید به سمت داخل به این شکل و این رو برگردونید و یه پستوز بزنید. این رو که پستوز بزنید به این صورت لبه جلوی این بامبر شما تمیزدوزیش انجام میشه و بعد هم در نهایت میتونید یه سردوز دور تا دور قسمت پایین کشبافتون بزنید. حالا باید آستین ها رو وصل بکنیم. یه نکته راجع به یقه بامبر بگم. ببینین چون ما از دور گردن چیزی کم نکردیم و بعد کشباف رو مستقیم وصل کردیم به دور یقه، این یقه کشباف شما به صورت یقه ایستاده روی گردن قرار میگیره. پس احتیاجی نیست که اتوکاری بشه و یا لقه ازش گرفته بشه. اما اگر شما میمدین از یقه گردنتون مثلا به اندازه 2-3 سانتی متر کم میکردید و بعد این کشباف رو میدوختین، چون این کشباف جایگزین این 2-3 سانتی که کم کرده بودین میشد و روی تنه قرار میگرفت، حتما باید به فرم گرد این یقه رو روی بالشتک میذاشتین به فرم گرد و اتوکاری میکردین. اما الان نیازی به این کار نیست. حالت یه یقه ایستاده زیبا پیدا میکنه. خب الان قسمت تنه به روی آستین رو هم روش رو پیدا میکنم. مخمل اون قسمتی که برجسته داره قسمت روی مرکز آستین رو پیدا میکنم. روی درز سرشانه جلو و پشت میذارم. من دیگه برای آستینم زیرسازی استفاده نکردم و خیلی ساده این آستین رو به این تنه فیکس میکنم. این قسمت رو هم فیکس میکنم و بعد این درز رو میدوزم و تمیزدوزیش رو انجام میدم. خب آستین به تنه وصل شد، تمیزدوزیش رو انجام دادم، یه اتو روش میزنم و بعد درز زیر دست آستین و درز پهلو رو به صورت یک سره و یک تکه میدوزم. به صورت یک سره میدوزم، تمیزدوزیش رو انجام میدم. ببینید وقتی میخواید بدوزین این 2 تکه با هم دیگه فیکسن دیگه، جدا جدا دوخته نمیشن. گفتیم هدف ما آسترکشی کردن این کار نیست، فقط میخوایم دیدش رو بگیریم. به این صورت میذارید و یک سره میدوزین. این قسمت ها که دوخته بشه میریم برای قسمت نهایی، یعنی دوخت کشباف به پایین لباس و مچی آستینمون. توی این مرحله باید کشباف پایین بامبر رو بدوزم. باید دور تا دور قسمت پایین رو اندازه بزنم و به همون میزانی که لازمه کشباف آماده کنم. خب برای اینکه این کارو بکنم پهلوهای لباس رو روی همدیگه میذارم. از این پهلو تا این پهلو رو اندازه میگیرم، 2 برابرش میکنم که بشه دور تا دور لباسم. میام متر رو میذارم. این قسمت پهلو از روی زیپ رد میشه میرسه به این قسمت که برای من این اندازه 58 شد. 58 رو ضرب در 2 میکنم میشه 116. 116 دور تا دور پایین لباس من هست. من میخوام 5 سانت از این ور و 5 سانت از این ور کشباف نداشته باشه و از پارچه اصلی و زیرسازش باشه. یعنی اینجا پارچه اصلی باشه، از اینجا به بعد پارچه گیپورم باشه. پس 5 سانت و 5 سانت میشه 10 سانت. از این 116 دور تا دوری که به دست اومد من 10 سانت کم میکنم میشه 106 سانت. حالا شما باید یک کشباف داشته باشین
که این 106 سانت باقی مانده رو پوشش بده. بسته به میزان کشسانی کشبافتون شما از این عدد 106 میتونید 20 تا 25 سانتی متر و حتی اگر خیلی کشبافتون کشباف نامنسجم و شلیه حتی 30 سانتی متر هم کم بکنید. من 25 سانت از اون عدد کم کردم و این کشباف رو به این طولی که به دست اومد دارم. 106 بود، 25 سانتی متر ازش کم کردم. خب حالا این میتونه کشبافتون یک تکه باشه، اما چون که عرض کشباف ها معمولا کمه میتونه قسمت پشتش یه درز داشته باشه و کشباف شما کشباف 2 تکه‌ای باشه. پس بسته به میزان کشسانی کشبافتون بین 20 تا 30 سانتی متر میتونید از اون عددی که به دست اومده بود کم بکنید. اگر نخواستین که جلوی لباستون این تکه گیپور رو داشته باشه که شما دوباره این قسمت رو اندازه میکنید، 2 برابرش میکنید، بعد دیگه از اون عدد به دست اومده 2 برابر به اندازه باز 20 تا 30 سانتی متر کم میکنید و کشبافتون رو آماده میکنید. دیگه اون 10 سانت اول رو نیازی به کم کردنش نیست. خب حالا پهنای کشباف چقدر باشه؟ چون در نهایت میخوام کشباف من یک کشباف 5 سانتی پایین لباسم باشه، 5 ضرب در 2 به اضافه 2 میکنم میشه 12. پس پهنای کشباف هم 12 سانته. 2 تا نوار هم آماده میکنم، 2 تا در واقع تکه هم آماده میکنم برای این قسمت ها به پهنای 7 سانتی متر، چون 1 سانت از هر طرف بر ریزاپاس دوخته که در نهایت 5 سانتی متر رو به من میده. پس پهنای 7 سانتی متر و بلندی همون 12 سانتی متر. خب اگر که کشباف شما 2 تیکه شد و پهنای کشبافتون این اجازه رو نداد که کل کشبافتون یک تکه باشه، از قسمت وسط این 2 تکه رو به هم دیگه دوخت میزنید. خب حالا کشباف رو دولا میکنم از این قسمتی که درز وسط داره، این رو تا میکنم به این صورت، کشباف رو دولا میکنم از قسمت پهنا. حالا میام و این پارچه گیپورم رو روی کشباف میذارم به این صورت و این رو میدوزم، یه دوخ میزنم. ببینید الان کشباف دولاه ولی پارچه گیپور شما به همراه زیرسازش به صورت یک لا دوخته میشه. این رو اینجا یه سوزن میزنم، دوختش میزنم به اندازه اضافه دوخته 1 سانتی که داشتم. دوباره این رو به این صورت میذارم، پارچه گیپور فقط یک لاه و این رو دوخت میزنم. بعد از دوخت کشباف به این صورت میشه، اینجا که دولای بسته است ولی این به صورت تکلا دوخته شده و این قسمت آزاده. حالا در جهتی که کشباف شما این درز دوخت رو بدونید باید بذارین و این قسمتی که بازه باید لبه لباستون باشه و به این صورت دوخته بشه. حالا به چه صورت دوخته بشه؟ ببینید ما اینجا یک فضایی رو به عنوان زاپاس جلوی لباس داشتیم، یک فضایی هم اضافه تر بود که اومد روی زیپ و تمیزدوزی روی زیپ رو باهاش انجام دادیم. حالا اون فضایی که اومده روی زیپ رو هیچ کاریش ندارم. ببین علامتش زدم. اینقدر از این گیپور من اومده روی زیپم و تمیزدوزی زیپم رو به کمک این قسمت انجام میدم. شما ممکن اصلا این قسمت رو نداشته باشیم، ممکنه بری زده باشیم بگین که همین زیپ نماش برای من کافیه. اگر داشتین علامت میزنید. خب حالا میام چه کار میکنم؟ میام این تکه رو به این صورت اینجا قرار میدم که درز دوخت رو ببینم اینجا روی لباسه و این لبه آزاد هم به سمت پایینه. این لبه گیپورم رو میذارم کنار این علامته، یعنی اصلا دیگه روی این علامته نمیاد، چون بعدا من این تیکه رو میخوام که باهاش ادامه زیپم که بازه رو تمیز دوزی بکنم. زیپ رو دادم کنار به این صورت. دوختش خیلی ساده است، خودتون انجام بدین متوجه صحبتهای من کامل میشید. خب این قسمت که فیکس شد ببینید زیپ کناره، زیپ درگیر نشده. اینجا رو هم فیکس میکنم. قسمت وسط کشباف رو پیدا میکنم، میذارم روی قسمت وسط تکه پشت. تکه پشت وسطش رو پیدا کردم، وسط کشباف به وسط. همین کاری که این سمت کردم برای این سمت هم تکرار میکنم. میبرم زیر چرخ، میکشم این رو و این تکه رو کامل سر تا سری میدوزم. کشباف به این صورت دوخته شد. دوخته کاملا ساده و معمولی. خب حالا میخوام این تکه رو بدوزم. ببینید ما اینجا یه علامتی زده بودیم روی زیپ که گفتیم که انقدر از زیپ رو از قسمت پایین آزاد میذاریم. حدود 5 سانتش رو آزاد گذاشتیم. این علامت رو
که در هر دو سمت مشخص کرده بودیم. این علامت باید دقیقاً روی این درز دوخت این تکه پایینی و تنه باشه. این علامت رو روی درز میذارم، زیپ رو به سمت تنه میخوابونم. این تکه‌ای که اینجا اضافه بود و میومد روی لبه زیپ رو میدوخت و ما تو مرحله قبلم گفتیم کاری بهش نداریم، اینو میدیم کنار. زیپ رو میخوابونیم سر جای خودش روی همون خط مرکز وسط و این علامت رو قشنگ میذارم روی خط اتصال، این درز بالا و پایین. و بعد هم این تکه پایینی رو میذاریم روی لبه زیپ و سر تا سر با هم میدوزیم که در ادامه دوختش رو بهتون نشون میدم. برای دوختش بهتره که از پای تک شاخ استفاده کنید و از کنار همون دوختی که اولین بار زیپ رو وصل کردیم به تنه. ببینید این دوخت از روی همین دوخت، در امتداد همین دوخت رو انجام میدم. این اضافات رو میدم کنار. ببینید این رو میدم کنار چون قراره بعداً بیاد و این قسمت رو کاور کنه. اون سمتم به همین ترتیب میدوزم. حالا میتونم این رو برگردونم و تمیزدوزی این لبه رو هم انجام بدم. خب این رو الان دیگه برمیگردونم به این صورت. حالا میخوام این تکه رو وصل کنم به این تکه. برای اینکه این تکه رو بهتر بتونید تمیزدوزیش رو انجام بدین و به اصطلاح یه طور قلفتیش بکنین، موقعی که دارین کشباف و این تکه زیری رو به تنه اصلیتون میدوزین، بهتره که درز دوخت اتصال کشباف و این تکه بخوابه به سمت این تکه کوچیک‌تر. چرا؟ چون الان من میام به این صورت این رو ببینید، این لبه رو میارم روی کشباف. حالا این رو یه دوخت میزنم. ببینید این شکلی شد. میخوام این گوشه رو حالت قلفتی در بیارم. پس لبه رو برگردوندم، آوردم اینجا. موقع دوخت حواستون باشه که مرتب باشه، زیر دستتون چیزی جمع نشه. پایه رو عوض میکنم و این قسمت رو میدوزم. مرحله آخر دوخت کشباف به مچ آستینه. برای اینکه کشباف رو به مچ آستین بدوزین، اول دور تا دور مچ آستینتون رو با متر اندازه میزنیم. این اندازه هر چقدر که بود بستگی به میزان کشسانی کشبافتون به اندازه 10 الی 12 سانتی متر ازش کم میکنید. ببینید هر چقدر کشسانی بیشتر باشه شما باید میزان بیشتری رو کم بکنید. هر چقدر کشسانی کمتر باشه حتی ممکنه از 10 سانتی متر هم کمتر مجبور باشین کم بکنید. بهترین کار اینه که کشباف رو دور دستتون بذارین، ببینید تا چقدر برای شما، برای مچ دستتون مناسبه. بعد همین مقدار رو به عنوان بلندی کشبافتون در نظر بگیرید. برای پهناش هم شما پهنای کشباف مورد نظرتون رو ضرب در 2 به اضافه 2 میکنین. اگر میخواین در نهایت کشبافتون 5 سانتی باشه، 5 ضرب در 2 به اضافه 2 میشه 12 که میشه پهنای کشبافتون. و بعد این کشباف رو که آماده کردین از قسمت پهلو درزش رو میدوزین. اگر که کشبافتون کم بود، ببینیم برای من کشبافم کم بود، مجبور شدم 2 تا درز داشته باشم. یه درزش رو میذارم زیر درز زیر آستین، یه درزش رو میذارم قسمت بالا و این رو از وسط تا میکنین به این صورت. بعد درزش رو اگر یه درز دارین، این یه درز رو میذارین زیر درز آستینتون. اگر 2 درز دارین، قسمت روبرو رو، الان اینجا درز زیر آستینه، قسمت روبروش میشه اینجا. یه درز میاد اینجا، یه درز میاد اینجا. در حالتی که الان اینجا پشت آستینه، کشباف رو میذارم داخل آستین، یه درز میره روی درز زیر دست آستین. ببینید کشباف رفت به سمت داخل، لبه بسته به سمت داخله، لبه باز به سمت بیرونه. سمت مقابلش رو که الان سمت مقابلش برای من درزه، شما اگر درز نبود سمت مقابل درز رو علامت میزنید، میذارید رو نقطه روبرو. حالا این کشباف رو میکشید و به این صورت و میدوزید. حالا کشباف رو میکشم. موقع دوخت بهتره که کشباف سمت خودتون باشه، به سمت رو باشه که موقع کشش بتونین تنظیم کنین. حواستون باشه این لبه هم لبه آستینتون مماس باشه با لبه کشبافتون.
و حالا دور تا دور لبه کشباف و با سردوز تمیزدوزیش انجام میدین. اینم از نتیجه نهایی کار. به قدری تنخور این بامبر زیباست و توی تن شیک و جذابه که بهتون توصیه میکنم حتما یه رنگ از این بامبرها رو برای خودتون بدوزید. اگه که این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم که با لایک و کامنتاتون از من حمایت بکنین تا انرژی بگیرم و آموزش های بیشتری رو براتون آماده بکنم. اگرم که دوست داشتین میتونین این ویدیو رو هایپ بکنید تا این ویدیو در معرض دید افراد بیشتری قرار بگیره. این بامبر رو ما بدون الگو برش زدیم، با اینکه بدون الگوی ولی خیلی شیکه. شما اگه دوست داشتین میتونین از انواع الگوهای آستین افتاده‌ای که قبلا آموزششون رو توی کانال گذاشتم برای دوختش استفاده کنید، چون بامبر زیباییش به آستین افتاده بودنشه. حالا اون مدل آستین افتاده‌ای که تنخور خیلی زیبایی رو بهتون میده ویدیوشو بالای صفحه براتون قرار دادم. اگه خواستین از الگوی آستین افتاده استفاده کنین از این مدلی که بالا گذاشتم استفاده کنید.